بله فرما منظر مویتی کفالتش 50 سال تشکر زیاد در سازمان آورده شخصی بسیار عبدالقاسم ابوالکریم دو شوکه هستم تیار شد президент ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомали раҳмон баён мекунад зеро бо ташаббуси пешвои миллат солҳои 2020-2040 бистсолаи омӯзиш ва рушди фанҳои тарбиятшиносӣ ва таҳқиқ низ эълон гардид ки дар натиҷа ин озмуни илму фуруғи маърифат баргузор гардид ва мо ҷавонон хеле хурсанд ҳастем ки дар ин озмуни сатҳаш ниҳоят бузург иштирок мебардем ва ман عبدالقاسم ابوالکریم خدمه علمی مرکز ذخیره‌های ملی میکروارگانیسم و تحقیق اینستیتوت مسائل امنیت بیولوژی و بیوتکنولوژی اکادمی علوم شهادت توجیکستان نیز میباشد اینستیتوت ما اینستیتوت علمی تحقیقاتی نیز میباشد هر ساله از تمام خودروهای چهارگانه جمهوری با ما مواد آموزشی فرستاده میشود و در نتیجه ما موسیقی شیمیایی بیولوژی و میکروبیولوژی همچون شتم استحصالی ما هر یک میکروارگانیسم شهادت نمایندگی میکنیم و بعد از شهادت نمایندگی کردن با مرکز ملی پاتنت اطلاعات پیشنهاد کرده از آن رو صاحب پاتنت نیز میگردیم و مقصد اساسی مرکز ما از آن عبارت میباشد که دولت اپیزودولوژی جمهوری یعنی چیزی که به همه معلوم است خوجگی چهارگانه یکی از سمت خیلی بزرگ در جمهوری خودمان میباشد و یکی از مشکل‌های اساسی در چهارگانه کسالی‌های میباشد که کسالی‌های سیاسی یعنی به حد و خوجگیداران ضرر کلان اقتصادی نیز میرساند و در نتیجه مرکز ما با تمام شرایط‌های زمانوی یعنی مجهز گردانده شده است و من زیاده از 5 اختیار دارم خیلی اختیارش رو پیشنهاد کردم همش با پاتنت است در دامی 7 دقیقه و 10 دقیقه به انجام برسونیم اختیارات ما شتم پاسترین و متصل پاستریوز این یک نمون باکتریایی کسالی چوروی خوجگی خشرا به شما می‌رسد که هر صورت تمام خوجگی چوروی از این کسالی به حد ضرر کلان اقتصادی می‌رساند و در نتیجه از این شتم ما واکسین تیار کرده در حال شما از این رقم آورده‌ایم و این واکسین حالا باشد همه سندهای تطبیقش کرده شده است علاقه با فروش برآورده و تمام خوجگی چهارگانه جمهوری از ما خریداری میکنه همه شرایط‌های همه سندهای تطبیق و رگلامنت تکنیکیش تصدیق کرده شده این اختیارات و اختیارات دیگر شتم کلاستیکون سیدلی اینش هم گفتم بگذاریم و مثل هوای کسالی سیلویت کننده و خوجگی چهارگانه و چیزی که در اینجا ببینید این فرمان واکسینه کنسنتراسیون کرده شده هیدروکسید آلومینی بردیدی کلاستریوز گوسفندان کلاستریوز گوسفندان پرازول گذمی است این یک برانگیزنده میباشد که هر صورت یک پرابلم اساسی با چهارگانه میباشد و ما یک جای بوستان از خوجگی های چهارگانه جمهوری مواد با ما فرستانده و ما از این شتمی که در حدود جمهوری دوام میزند واکسین تیار کرده با خوجگی لطف‌های نوعی یوگو و دیگر خوجگی‌هایی که از این برانگیزنده صورت می‌یابند با فرستاده و سندهای تطبیق شده در پایان آورده شده است نشان می‌دهیم. در این اسلاید ببینید این اجرای کارهای علمی تحقیقاتی استحصالی چیزی که می‌بینید مقصد اینو در بالا خط کرده گفتم همه تجربه‌های زمانوی خیلی مجهز گردانده شده
و یک خوشخبر دیگر به شما میرسونم که ما یک لایحه به حکومت جمهوری پیشنهاد کردیم که پروگرام میکنیم که با مبلغ 91,000 تومان با ما دستگیری کرده شد و سمیتش ما علاقه کرده استیم و مقصد این لایحه ما از اون عبارت میباشد که مثال در سوی تیپ بیتوری گویم بسیاری موادهای دارویی هست که از خارج کشور وارد کرده می شود و در نتیجه از همین لایحه ما بسیار ما آن تجهیزات‌هایی که حال و ما لازم است از خارج کشور یعنی بیاریکتر و لینه و دیگر تجهیزات‌های غیر مثبت که هست ما گرفته می‌بریم و باز هم مسئله استحصال واکسن ها نیز زیادتر می‌گردانیم و روند استحصالی چهره که در اینجا می‌بینید ما یک بیاریکتر داریم این حجمش 100 لیتر واکسن می‌برند این بیاریکتر پس از استحصال واکسن در آزمایشگاه بی‌ضرری و تازگی تمیزیش را نیز می‌آموزیم و بعد از این به خارجگاه چهاره‌داری می‌فرستیم. این تطبیق در خارجگاه فعلی نوحه یوگان که ما رفته چهاره‌هاشون را واکسیناسیون کردیم هر وقت سنجی کرده در تحت نظارت نیز نگاه کردیم. این سندهای تطبیق یکم سند تبلیغ ما در اینستال کرده میشود که یعنی واکسین ما بی‌ضرر است. مثل تازگیش تمیزیش یعنی ما میکروارگانیسم را بی‌ضرر کرده ایم و در دویمش که بعد در خارجگاه چهاره‌داری هم نیز کردگی هم خودشون دارم در خارجگاه آماده شده است اشتراک در آزمون‌ها و سپاسنامه‌ها تشکر زیاد از این خدمتتون. تشکر. شما گفتید واکسن برای کدام نمود چهارراه و چهل کدام نمود کسری استفاده می‌برید؟ من در بالا خیلی خواستم گفتم یکمش واکسن پاستوریوز چهارراه خوبی کشاورزی می‌باشد. یعنی ما وقتی که مواد امراضی از خود چهارراه خود آورده شود مثال از بازوها گیریم از اول ما شتم پاستورین موتوری یعنی برانگیزنده هوای چهارراه خود می‌باشد از هوای ما شتم رو ویدیلات کرده تنها با همون بازوها استفاده می‌برد چهره که پلیورا پیمانه سیراتی گذارده اینش هم همون خیلی و دیگرش پلاستیوزات این کسری میباشد که فقط در گستاخانه‌های گرفتار میشود و اینش باشد در قسمت‌های استفاده می‌برد. پس در همون بین ایجادهای آوردگیم از مثال چقدر ما فروختگیم نتوانایش گرفتگیم از بزنیم همین واکسین هایی که شما پیشنهاد کردید نسخه همین ایوستا با نظر داشت طلبات های واکسین سازی که شکلش گوناگون میشه در نمودهاش بسیار است و در کشورهای گوناگون استفاده میشه و شما باید در همین تمام معلومات رو ببینید فرقیت و تفاوت همین واکسین شما نسبت به واکسین هایی که امروزه در بازار هست و از نقطه نظر اقتصادی آیا این قابل قبول است بعد شما که امروز درباره همین دارو گپ ایستاده است و یه روز هم چند برآمدها شد تحقیق کلینیکی یعنی شما باید اکسپرتیز یکم صد یک مقدار مینیمالی گویسمان 100 یا 200 در این سنجش کرده با نظر داشت دینامیکه گوشت عمرناکی پشم و دیگر همین پرامترهای چهارراه هست باید قیاس کرده ما بگیم واقعا واکسین ما من این گونه احتیاج دارم ما هست بودن این بیرون شوخه ندارم لیکن چی برتری دارم؟ تشکر زیاد استاد عزیز پیش از ما یک چیز رو باید خیلی کنم که وقتی که ما از سیستم‌هایی که در حدود جمهوری دور می‌زنیم ما وقتی که واکسن را تیار می‌کنیم به حد ثمرانگی خوب دارد از سیستم‌هایی که مثل خارج کشور و ما وارد می‌کنیم حقیقتش از همین بیاد ثمرانگی خوب دارد همین کلمه خوشبوی چهل ما به اثبات می‌رسد چی اکسپرتیز است؟ کی داره شما به اکسپرتیز می‌گوید؟ کدام دوره شما به اکسپرتیز کردن زمان بستن؟ پیش از ما وقتی که ما واکسن را تیار می‌کنیم عدل سپسیفیک یعنی با کمیته عضوخواری ما واکسن را یک مقدار معین از ما گرفته می‌برند و یا کلی همش چیز می‌کنند از نظر علمی می‌گذارند مثال
با ما اجازت ما میتیم با ما با فروش میبریم یا چیز دیگه خیلی بگم استاد من یک کار علمی با خودم نه میکنم سوال اینو بشه کنکریتی بگوست همین در کدام فیرما و کجا شما همین کورا سنجیدید مقدار معین گوسفند با اینا ام کردید دیدید چی شد؟ رحمت در سمدای تطبیق وردن در جاگه یوم در خوجگی لطفالو ما دوستان سرچوروی ما واکسینه سکده میره واکسینه سکده همشه در تحت نظارت گرفتگی بوده تا در حرارت سنجی کرده بودیم اصول و اگر یک چیز هسته ولی ما با حضور یعنی جمهوری همی دوروی ما با فروش رفتیستم اگر همی ثمراناکی نداشته باشد هیچ محل ما خوجگیدار دویمبوره آماده از ما واکسین خریداری نمیتونند برای اینکه تمام داروخانه‌های بیتوری نیز همی دوره ما رو با فروش پرورده با فروش پروردگی خریداری نمیتونیم اما خرید کردگی شما خرید کردگی نقلاتنامه‌اش انجاز آو سجن هستم ای باسیبا نقلاتنامه‌اش رو گرفتم یک چیز دیگر یک مفهوم دیگر است. شما در وظیفه خودتون کانون علمی دارید بله دوستان عنوان علمی دارید نصیب باشد من از کلانتر خط کردم انشاءالله به روزهای نزدیک حمایه میبرم مدل کانون علمی برنامه‌ریزی علم داده میشه من نمی‌دونم شما باید دیگر بوده اگر احمد باز سوال باشم سوال نیست تشکر ندارم که وقتی که من که رو در این دوستان از او اکنون شما در اینجا بودیم یا جواب تشکر زیاد رحمت تشکر زیاد موفقیت به شما دو شوکری بعد تیار شوم شما دو زوکیر